کوتاهی همسترینگ. عضله سه سر همسترینگ که پشت ران قرار گرفته به دلایل مختلفی ممکنه دچار کوتاهی بشه. مثلا افزایش سن، مثلا نشستن‌های طولانی پشت کامپیوتر یا پشت میز و خیلی مسائل دیگه‌ای که میتونه منجر به کوتاهیش بشه. و اگر که این اتفاق بیفته برای این عضله، میتونه در کمر شما، پای شما، لگن شما اختلالاتی رو ایجاد بکنه. پس خیلی مهمه که روی این عضله سه سر کار بکنید و پیشگیری بکنید از کوتاه شدن عضله سه سر همسترینگتون که بعداً توی کمر و لگن و قسمت‌های دیگه هم دچار مشکل نشید. یه ویدیوی خیلی کامل و جامع براتون آماده کردیم. کلی تمرین داریم براتون که میتونید در هر سطحی که هستید بنا به محدودیت‌های خودتون ازش استفاده بکنید. توصیه میکنم روزی 1 الی 2 وعده با این ویدیو تمرین روزانه حتما داشته باشید. برای تمرین اول به پشت دراز بکشید. اگه دوست دارین یه بالش چیزی هم زیر سرتون بذارید ولی واجب نیستش. خب میخوایم که پای چپمون رو خم نگه داریم که به کمرمون هم فشار نیاد. بعد حتی میتونید دستتون یا یه پتوی نازکی چیزی هم زیر لگنتون بگذارید. شروع میکنیم خیلی آروم پا رو میاریم بالا. فعلا کف پای من حالت خونسا داره. بعد میبریمش تا نزدیک زمین. حالا چقدر بالا میارم؟ تا امتداد زانوی پای مخالف. یه 5 تایی با هم انجام میدیم. دقت کنید که پا وقتی میره پایین روی زمین نمیاد. میبینید؟ و دم و بازدم من جاریه. اصلا حبس نفس ندارم. پس خیلی آروم انجام بدین. به نوعی دارین بدنتون هم گرم میکنید. خب 5 تا با پای راست و بعد 5 تا هم با پای چپ. این تمرین 2 مرحله داره. حالا مرحله 2شم بهتون میگم. فعلا پای چپمون هم انجام میدیم. خیلی خوبه. عجله نمی کنید. فرض کنید یه وزنه روی پاتونه. پس آروم پا رو حرکت میدیم. 5 تا هم با پای چپ. حالا مرحله دوم همین تمرین. این دفعه میخوام که پنجه و پاشنه رو هم حرکت بدین توی تمرینتون. یعنی چی؟ وقتی که پا رو دارم میارم بالا، پنجه رو میکشم به طرف سقف. میبینید پوینت کردم به طرف سقف. حالا وقتی که پا رو دارم برمیگردونم، این دفعه پاشنه رو پوینت میکنم به طرف سقف. یعنی پاشنه رو میکشم به طرف سقف. پس الان کشش پنجه و پاشنه رو هم بهش اضافه کردیم که حالا تأثیرش رو روی اون عضلات پشت و روی ساق و ران از جمله اون سه سر همسترینگ که پشت ران قرار گرفته بیشتر احساس میشه. خب 5 تا انجام میدین. خیلی هم آهسته. اصلا عجله نکنید. حداقل 5 تا. حالا بیشترم شد اشکالی نداره. بعضیا میپرسن میگن مثلا شما اگه 5 تا میگی ما همون مقدار باید تمرین کنیم. نه، میتونید بیشتر هم تمرین بکنید. خب میرم سراغ پای چپم. میبینید بسیار آهسته با نفس جاری پا رو خیلی هم بالا نمیاریم که تمام سطوح بتونید کار بکنید. یعنی ملاک ما زانوی پای مخالف هستش. خب مرسی. عالیه. میریم برای استراحت. برای این تمرین همونجور که دراز کشیدین پای راستتون رو خم میکنید. دستتون رو پشت ران قرار میدین و در حدی که کتفتون اینجوری جدا نشه یه ذره پا رو به طرف خودتون میکشید. پای دیگه بهتره که صاف و کشیده رو زمین باشه. حالا تست بکنید. ببینید پا رو آرام آرام صاف میکنم. خیلی ها نمیتونن، یعنی انقدر بدن خشکه و انقدر این عضلات کوتاهه که این فرصت رو نمیده که زانو صاف بشه. اشکال نداره، سعیتون رو میکنید. بعد 5 الی 10 نفس میتونید بمونید. حالا اونایی که کمرشون مشکل داره و وقتی که تو این وضعیت قرار میگیرن احساس درد دارن، میتونن یه کوچولو این پا رو خم نگه دارن به این شکل. بله خب به شکل پیش‌فرض این شکلیه دیگه. یعنی باید قشنگ پاتون رو زمین باشه. خب پا رو برمیگردونم میرم سراغ پای دیگه. ببینید صاف میکنم.
کف پاتون هم همون حالت خنثی خودشو داره. ببینید که چقدر موفق هستین در اینکه پا رو کاملا صاف نگه دارید، یا اینکه زانوتون اینجوری خم میشه اشکال نداره. ممکنه حتی احساس لرزش تو عضلات داشته باشی به خاطر ضعف عضلات، اونم اشکالی نداره. به تدریج با تمرین روزانه برطرف میشه. استراحت میکنیم. میرسیم به تمرین کانداراسان که به این شکل انجام میدیم. پاها رو در حدی که زانومون اجازه میده، پاشنه ها رو به لگن نزدیک میکنیم، قشنگ جفت کنار همه. کف دست و پاها رو فشار میدیم و سعی میکنیم بیشتر از اینکه به دست و پامون اتکا کنیم، از سرینی هامون کمک بگیریم در قسمت باسن و باسن رو لیفت کنیم به این شکل. حالا اینجا شکم رو نگه دارید که باد نکنه و زانوهاتون باز نشه. باز میبینید که یه مجموعه عضله با هم دیگه کمک کردن که بتونیم لیفت بکنیم بدن رو. اونایی که تنگی کانال نخاعی دارید خیلی لیفت نکنید. اونایی که پریود هستین زودتر برگردید. حالا با کشش عضلات از بالا مهره به مهره دونه دونه مهره ها رو میخوابونم تا برسم به دنبالچه. یه دور دیگه با هم اجرا میکنیم. نفس جاریه. تیروئید رو تحت فشار قرار ندین، این ناحیه رو جمع نکنید. نفس بکشید، حبس نفس ندارید. با کشش آرام آرام برمیگردیم. یک دور دیگه هم با هم اجرا میکنیم و توجه کنید به عضلات همسترینگ پشت ران. ببینید چه تغییری درش ایجاد میشه وقتی که به این شکل لگن لیفت شده. خوبه. نفس میکشم و آرام آرام برمیگردم. تمرین به نوعی مکمل یا کانترپوز تمرین قبله، چون اون خم به عقب بود. حتما لازمه که یه خم به جلو داشته باشیم. حالا علاوه بر اینکه کانترپوز تمرین قبلیه، خودش هم یه سری تنوعات داره که با هم کار میکنیم و میتونه به کشش عضلات همسترینگ شما بسیار کمک بکنه. خب کودک شاد، ببینید من به این شکل قشنگ پا رو قرار میدم، ساقم و عموده به ران میکنم، دستم رو از داخل میبرم، لبه خارجی کف پامو میگیرم. اگه دستم نمیرسه، حالا همون بحث کوتاهی عضلات یا اصلا آناتومی شما ممکنه مانع بشه دیگه، اشکال نداره، هر جا دستتون میرسه بگیرید. ولی خب دیگه قسمت انتهایی به این شکله. حالا آروم شل کنید قسمت ران رو و اجازه بدید که نزدیک و نزدیکتر بشه روی رانتون به زمین. حتی ممکنه که انقدر بدنتون با تو همراهی بکنه که بتونید روی ران رو به زمین برسونید و بچسبونید. این دیگه بستگی به بدن خودتون داره، ولی فشار بهش به هیچ وجه نمیارید. خب حالا میخوام که پای راستتون رو صاف کنید، یعنی همینجوری که قرار گرفته در امتداد خودش. میبینید الان اینو خم میکند که این پا رو ببینید به این شکل. باز اینجا هم ممکنه خیلیاتون نتونید، اشکال نداره. میتونید مثلا یه بند یوگا بندازید پشت قسمت سینه پاتون، این قسمت برجسته، و اون بند رو بگیرید، یا مثلا پاچه شلوار رو بگیرید به این شکل. خب حالا جای پا رو عوض میکنیم. ببینید به این شکل کاملا داره قسمت همسترینگتون کشیده میشه. دقت کنید که اون کوتاهی عضلات همسترینگ حتی میتونه منجر به خیلی از مشکلات زانو بشه. حالا دوستان زانو دردی قصه نخورید، برای شما یه ویدیو کامل مربوط به زانو درد رو میذاریم که تمرین روزانه اختصاصی خودتون رو داشته باشید. لینکش هم توی دیسکریپشن براتون قرار میدیم. خب حالا ببینید اگر در توانتونه جفت پاها رو به این شکل حالت مورم باز میکنید. باز اینم ممکنه خیلی دستتون به پنجه نرسه. خب میتونید به این شکل قسمت دیگه ای رو بگیرید، یا 2 تا بند یوگا یا 2 تا شال بندازید پشت قسمت سینه پا و اونو بکشید که به تدریج انعطافتون بیشتر بشه، عضلاتتون کشیده تر بشن و موفق بشید. حالا اینا رو به هم برسونید و بعد انگار پا رو خودتون تا میکنید. حالا آرام آرام پا رو میاری روی شکم، کف پا رو میذاریم و سر میدیم. میرسیم به تمرین سوپتا پادانگشتاسانا که باز تمرین قبل پیش نیاز این تمرین بود. برای همینه که همیشه ازتون درخواست میکنم که ویدیوها رو به ترتیب ببینید، تمریناتشو،
یعنی هیچ جلو عقب نزنید. اینا بر اساس یه طراحی تمرین به شما ارائه میشه، پس هیچ وقت جامپ نکنید برید مثلا انتهای ویدیو، چون بدنتون آسیب میبینه. الان اون تمرین قبلی پیش نیاز این تمرین بود. برای این تمرینم باز میتونید که از بند یوگا کمک بگیرید. حالا آوردم که ببینید دقیقا چجوریه. این دایره کوچیکش رو به این شکل میندازید پشت قسمت برجسته پا، یعنی سینه پا. پس اونایی که دستتون به پنجه نمیرسه، پای دیگر هم قشنگ سر میدید و به این شکل سعی میکنید که اینو هی به خودتون نزدیک کنید. حالا اونی که دستش میرسه که رسیده دیگه. بعد میخوام حالا یه کار دیگه هم بکنید. اولا این دستتون جلوی ایلیوسوازه که این قسمت بلند نشه. بعد اینو آرام آرام به طرف راست باز میکنید. حالا هر چقدر که در توانتونه دیگه، یعنی پا ممکنه به زمین برسه یا نه، مثلا نیمه راه متوقف بشه و اتصال دست و پا هم جدا نشه. حالا از همونجا پا رو خم میکنیم و بعد برمیگردونیم. با سمت دیگه هم تکرار میکنیم. ببینید به این شکل پا رو صاف میکنم. حالا اگه لازم از وسیله کمک میگیرم، اگرم در توانم هست که دست و پا متصلن. دست دیگه هم که این جلو رو قشنگ نگه داشته. بعد ببین به این شکل باز میکنم، اینو نگه داشتم حتی المقدور، چند تا نفس میمونم. آفرین. و بعد از اینجا خم میکنم و میرم برای استراحت. میرسیم به تمرینه که حالا تحت عنوان نخ و سوزن خیلی ها میشناسنش و معمولا اینو برای سیاتیک میگن، ولی خب برای اون کوتاهی عضلات همسترینگ هم خیلی تمرین خوبیه. حالا دوستانی که مشکل سیاتیک دارین قصه نخورید، برای شما هم تمرین اختصاصیتون رو اینجا میذاریم، لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم که تمرین اختصاصی خودتون رو داشته باشید. خب ببینید الان من پاهم قشنگ خمه. بعد پای راست رو به این شکل موزک خارجیشو میذارم روی رانه پای چپم، یه کوچولو اینو هول میدم یه چند دور خیلی نرم. بعد دستم رو پشت ران چپم میگیرم، چند تا نفس اینجا میمونم، کتفم بلند نمیشه، نفس میکشم. بعد آروم این مجموعه رو میکشم در حدی که به درد نرسه، ولی کشش رو کاملا دارین احساس میکنین، هرچند که متوجه میشید که بیشترین کشش در محدوده سیاتیک شما هستش. خب حالا برمیگردم و اگه مشکل سیاتیک ندارید میتونید که به این شکل همین تمرین رو یه مقدار جلو ببرید، یکم پیشرفته ترش هستش. خوبه. آرام آرام برمیگردم، با پای دیگه تکرار میکنم. موزک خارجی رو میذارم، یکم نرم آروم هلش میدم. باریکلا. خوبه. خب بریم وضعیت یکش. به چند تا نفس وضعیت یک میمونید. بعد میریم وضعیت دو، در حدی که به درد نرسه سیاتیکمون ولی کشش رو احساس میکنید. خوبه. برمیگردم، پا رو صاف میکنم، میتونم دستم رو پشت ساق بگیرم، آروم خم میکنم. میبینید کاملا این پشت ران شما کشیده میشه، احساس میکنید. بسیار عالی. آرام آرام برمیگردیم و میریم برای استراحت. برای این تمرین همونطور که میبینید به پهلو قرار گرفتم. حالا اگه دوست داشته باشین یه ساپورت چیزی هم زیرتون بذارید که راحت تر باشید. خب ببینید من میخوام حالا از پهلو پا رو خوب بکشم، یعنی با دستم بگیرم یه پادانگشتی که از پهلو هستش. خب اما اگه مثلا کمرتون ناراحتی داره، حساسه، میتونید پای زیر رو خم نگه دارید. حالا این پا رو میگیرم، قشنگ پنجه‌شو میگیرم، از بغل دارم اینو میکشم. ببینید به این شکل آهسته آهسته. بازم خیلی ها ممکنه که نتونن وقتی دستشون به پنجه از پا رو صاف کنن، اشکال نداره. خب کوتاهی عضله دارین دیگه، به تدریج این درست میشه. بمونید قشنگ. باز اگه لازمه از بند یوگا کمک بگیرید، همونجور که آموزش دادم تو تمرینات قبلی. مرسی. تنفستون میتونه شکمی باشه، با دم شکم رو یه ذره پر کنید، با بازدم یه کوچولو نافتون رو به داخل بکشید. بعد آروم آروم پا رو جمع میکنم و میرم برای سمت دیگه. حالا برای اینکه من رو به دوربین بمونم جا به جا میشم که روم به سمت شما باشه.
باز میبینید به این شکل قشنگ بدن رو تنظیم میکنم جلو عقب نباشه. بعد پنجه رو میگیرم، حالا صاف میکنم. پس اگه دیدید که موفق نیستید در این که پنجه رو بگیرید اصلا ناراحت نباشید، به تدریج درست میشه. حالا اتفاقا براتون یه تمرین میذاریم اینجا برای اونایی که اصلا خشکی بدن دارن به طور کلی، یعنی میخوان انعطاف بدنشون رو افزایش بدن. لینکش هم براتون توی دیسکریپشن میذاریم که تمرینات اختصاصی خودتون رو داشته باشید. خب آروم برمیگردونم و استراحت میکنم. میرسیم به تمرینات نشسته. از خوابیده ها به وضعیت نشسته در اومدیم. میخوایم گربه سگ رو انجام بدیم. همتون میشناسیدش. دو زانو یا واجراسان میشینم، آرنج رو میچسبونم به زانو، یک کف دست میام جلو. این میشه استاندارد وضعیت گربه در حالت خنثی. میتونید پنجه پا رو تیز کنید یا روی پا رو بخوابونید، هر جور براتون راحت تره. خب شروع میکنم. ببینید با دم سر و لگن رو تیک میزنم، پشتم حالت مقعر میشه. با بازدم از پشت، یعنی از انتهای ستون مهره ها خودم رو گرد میکنم. اینه یه گربه دیدی؟ بله، اکثرتون هم که پت دارین دیگه، سگ و گربه و لاک پشت و پرنده و از این چیزا. خب ادامه بدید، با من انجام بدید. خیلی نفس یادتون نره، دهان بسته. با بینی نفس میکشیم، نرم آرام. بسیار عالی، مرسی، کافیه. میتونید برگردین. اگه مچ دستتون فشار اومده یه کوچولو اینجوری بتکنید، باد بزنید و حتما زیر زانوتون هم یه چیز نرم بذارید که به زانو فشار نیاد. اینجا میخوایم یکم بیشتر اون کشش همسترینگ رو ایجاد بکنیم. حالا چه جوریه؟ باز حواستون باشه که زیر زانوتون نرم باشه دیگه، ببینید اونایی که زانوتون اذیته. ببینید الان تو اون وضعیت بیسیکش میرم، اما چیکار میکنم؟ وقتی که دارم دم میگیرم و قوس میدم یه ذره میام جلو، در حدی که به مچ دستم فشار نیاد. و وقتی که دارم پشتم رو گرد میکنم موقع بازدم، در واقع دارم انگار میشینم اما لگن رو نمیذارم روی پا. پس ببینید به این شکل. اینم سعی کنید خیلی نرم انجام بدید، فشار به مچ و به زانو نمیارید و توجه کنید به وضعیت مختلفی که در همسترینگتون ایجاد میشه موقع تمرین. خوبه، ادامه بدید. دهان بسته. مرسی، خیلی خوبه. بشینید. رسیدیم به یکی از معروفترین تمرینات برای کوتاهی عضلات پشت پا از جمله همسترینگ، یعنی پاسچیموتاناسانا. خب ببینید من میشینم. اولا اینو توی دو وضعیت میشه انجامش داد که وضعیت اول برای مبتدی هاست. اول اونو بهتون میگم، یه دور اونو میریم، یه دور هم اونش که یکم حالا سطحش بالاتره. ببینید من به این شکل پا رو خم کردم، روی رانم چسبیده به شکمم، درسته؟ بعد دستمو میارم پشت رانم، شانه و گردنم هم رهاست. آروم آروم پا رو دارم سر میدم. حالا تا کجا اینو ادامه میدم؟ تا جایی که دیگه این اتصال میخواد کم کم جدا بشه. اونجا میشه حد بدن من. اونجاست که دیگه بالا تنه نمیره پایین، اما پا رو صاف میکنی و قشنگ پنجه پا اکتیفه رو به سقف. خب میمونیم. کاملا عضلات پشت پاتون داره کشیده میشه. حتی بعضیاتون ممکنه زانوتون اینجوری بپره بالا. چرا؟ به خاطر این کوتاهی عضلات دیگه. یعنی در حدی باید برید پایین که در واقع قسمت زانو بلند نشه. اینو حتما در نظر داشته باشید. آروم برمیگردم. حالا شماره 2 به این شکله که دستتون قشنگ میکشید، یه ذره پهلو رو هم باز میکنید، از بیخ کشاله میرید جلو. اونایی که دیسک بیرون زده دارید خیلی نمیتونید به این شکل مثلا بیاین پایین، اصلا نمیتونید، چون اصلا براتون مناسب نیستش.
پس به حد بدن توجه میکنیم. مثلا ممکنه تا اینجاها بیاین و اینکه دقت کنید که زانو بلند نشه دیگه. منم خیلی پایین نیومدم که فکر نکنید اون پایین خبریه. خب نفس جاریه، شانه رهاست، پشت صافه، میبینید. بعد آرام آرام برمیگردیم. این تمرین هم خیلی شبیه پاسچیموتان آسانا هستش که جان شیرشاسان هستش. منتها اینجا چیکار میکنیم؟ پای راست رو خم میکنیم، از راست رها میکنیم. تو این تمرین راحت تر میتونید حرکت داشته باشید به خاطر اینکه این پا خمه و به شما این فرصت رو میده. حالا قشنگ دست رو میکشیم پهلو باز، از بیخ کشاله ببینید از اینجا میاییم پایین. باز انتهای تمرین همچین چیزیه که دیگه تو انتهای تمرین میتونید پشت رو گرد کنید، اما تا وقتی که به انتهای تمرین نرفتید پشت باید صاف باشه. پنجه پا اکتیوه، زانو قشنگ رو زمینه. باز دوستانی که دیسک بیرون زده دارید احتیاط میکنید، خیلی جلو نمیایید. تمرین تخصصیتون هم اینجا براتون میذاریم، شما هم قصه نخورید. لینکش هم تو دیسکریپشن میذاریم که قشنگ تمرین برای خودتون داشته باشید. خب برمیگردم، حالا جای پا رو عوض میکنم، پای چپ. پس قشنگ پهلومو میکشم، ببین به این شکل با پشت صاف میام. زانو نباید جدا بشه. حالا ممکنه شما فقط یه چند سانتی بتونید بیاین و اشکال نداره. حد بدنتون به تدریج انعطافتون بیشتر میشه. خب نفس جاری باشه، نفس بکشید، برمیگردیم و استراحت میکنیم. این تمرین هم در واقع اون خم به جلو رو داریم که اون کشیدگی عضلات پشت پا رو داره، منتها پا بازه. میبینید در حد توانتون پا رو باز میکنه، یعنی راحت باشیم. بعد این پا رو هم به این شکل خم میکنیم و بعد یه کوچولو هم میچرخیم، یعنی یه حالت پیچ هم داره. یعنی الان سینه در امتداد زانوی پای چپ هستش. بعد آرام آرام میریم پایین، دست دیگر هم از بالا میارید اگه میتونید، یعنی اگه انقدر میتونید که خمش داشته باشید. منتها اونا که محدودیت دارن خب نمیتونن دیگه، خب چیکار میکنن؟ در این حد میان. ولی کاملا کشش عضله پشت پا رو میتونید احساس بکنید. خب حالا سمت دیگه ببینید، اول بچرخید، یادتون باشه سینه در امتداد زانو هستش. بعد آروم آروم میرم، این میشه مثلا نهایتش دیگه که سرتونم بین در واقع دوتا بازوهاتون هستش. ولی اونی که انقدر نمیتونه بیاد خودشو اذیت نمیکنه، به این شکل کافیه همون اون. یعنی علاوه بر اون کشش پهلو شما دارید قشنگ عضلات پشت پاتونم میکشید. خب برمیگردم و میرم برای استراحت. تمرین بعدی که حالت میز یا چارپایه به خودمون میگیریم. ببینید اینجا هم باز بستگی داره تو مچ دستتون چقدر اوکی باشه. اگر که محدودیت دارید تو مچتون، مثلا تنگتون رو کارپال یا هر چیز دیگه که دارین، میتونید انگشتا رو به طرف باستن بگیرید. اما اگه مشکلی ندارید به بیرون بگیرید. حالا بچه‌ای هم که مشکل مچ دارید ما تمرین مخصوص شما رو براتون میذاریم که مچتون رو قشنگ گرم و آماده کنید. لینکش هم تو دیسکریپشن قرار میدیم. خب پس اینو خودتون انتخاب میکنید. بعد پاهاتون هم حدود عرض لگن فاصله داره. حالا پاشنتون کجاست؟ پنجه رو میذارید اونجا که پاشنتون بود. خود به خود یکم زانوتون چی میشه؟ خم میشه. و بعد به این شکل با بدنتون انگار یه میز یا مثلا چارپایه درست میکنید. باز اینجا شکمتون رو نگه میدارید، لگن رو لیفت میکنید، باز نمیشه پا از هم دیگه. و بعد آروم آروم برمیگردیم. دور بعدش هم حالا به این شکل اجرا میکنم که فشار کمتر به مچ بیاد. باز ببینید لیفت میکنم، سرتون رو در امتداد ستون مهره نگه دارید و ولش نکنید. نفس جاریه، آفرین، خیلی خوبه. و آرام آرام برمیگردیم. به تمرین با داکن آسانا یا پروانه که پاها رو به این شکل جمع میکنیم، از طرف این باز میکنیم، یه کوچولو لگن رو بلند میکنیم، به پاشنه نزدیک میکنیم. بعد دستتون رو دور پنجه میگیرید، داخل کشاله اون عضله سارتوریوس یا خیاطه کاملا رها باشه، پشت صاف باشه. ریز ریز بال بزن، پشتت فعلا صافه، خیلی خوبه.
بعد یه کوچولو هم میتونید این قسمت آرنج رو و ساعد رو بذارید روی ساقتون و بیاین جلو. حالا اینجا اگه یه ذرم گرد شد پشتتون اشکالی نداره. بعد آروم برمیگردیم، پاها رو به هم میرسونیم و استراحت میکنیم. تمرین ادامه تمرین قبله، یعنی ببینید به این شکل دوباره همون وضعیت پروانه رو به پاها میگیریم ولی دیگه باهاش بال نمیزنیم. چیکار میکنیم؟ آروم آروم میریم جلو. حالا باز اینجا به حد بدن خیلی بستگی داره، اصلا خیلی هم نمیشه جلو رفت چون که کاملا داخل کشاله شما اون احساس کشش رو داره. بعد شروع کنید باهاش حالت پیچ زدن، به راست میان، وسط میان، به چپ میان. حالا یه دور دیگه میریم ولی مکس میکنیم. بمونید یه چند تا نفس. وسط، چپ. چند تا نفس بمونید. مرسی. آروم آروم برمیگردیم، پا رو قشنگ جمع میکنیم و استراحت. برای این تمرین هم پاهاتون رو قشنگ در حدی که راحت هستیم باز میکنیم و پا بیشتا کن میخوایم انجام بدیم. بعد پهلوها رو خوب میکشیم، باز میکنید از بیخ کشاله ببینید به این شکل میام. حالا نهایتش اینه که بتونم دستمو به پنجه بگیرم دیگه، ولی خب اگه بخواد به این قیمت باشه که مثلا زانوتون جدا بشه که فایده ای نداره دیگه. پس اگه دستتون رو به اینجا میرسونید زانو جدا میشه اشتباهه، باید یه جا دیگر رو بگیرید، یه جایی که نزدیکتر باشه. حالا من میخوام همینو تو این تمرین یه ورییشن بهش بدم، تبدیلش کنم به یه تمرینی که بیشتر حالت تعادلی داره اما در واقع کشش پشت پا رو هم داره براتون. ببینید همینجور که دستتون رو حالا به پنجه یا هر جای دیگه گرفتی، میخوام که نقطه اتکای خودتون رو پیدا کنید، مرکز ثقلتون که محدوده دنبالچه میشه و بعد حالا پا رو به این شکل باز نگه دارید. یعنی انگار ابعاد این تمرین رو تغییر دادیم که فکر کنم این تمرین مرودانداسان باشه. حتی میخوام تو این تمرین هم به شما تنوع بدم، یعنی پای راست رو به این شکل خم میکنی، میچسبونی به داخل ران چپت. این تعادل زیادی میخواد دیگه. الان چپ رو خم میکنم، خب به این شکل پا رو جمع میکنم، سعی میکنم تعادلم رو حفظ کنم. بعد جای پا رو عوض میکنم. میبینید باز چقدر عضلات پشت پاتون از جمله همسترینگ داره کشیده میشه. حالا دوباره پاها رو باز میکنم، اینا رو جفت میکنم، آرام آرام با حفظ تعادلم برمیگردم. یه سرپایین رو میخوایم انجام بدیم که خیلی خوب میتونه عضلات پشت پا رو بکشه. دو زانو یا واجراسان میشینیم، دست رو ببریم بالا، خوب بیاین جلو، بکشید بکشید بکشید، به نفع خودتون هرچی بکشید این فاصله بیشتر میشه. حالا پنجه پا رو تیز میکنیم به این شکل، ببینید سگ سرپایین. خب سعی میکنید اگر که پشت پاشنه به زمین نمیرسه در جا بزنید، اگر هم مثل من رسیده که خیلی هم عالی. نفس بکشید. خوب پشت پاتون الان داره باز میشه، کشیده میشه، خیلی خوبه. حالا به همون ترتیبی که رفتیم تو تمرین از تمرین خارج میشیم. میخوایم بریم توی تمرین دونده و بعد یه تنوعش که نیمه هلال ماه هست رو بلافاصله باهاش توی همین تمرین اجرا بکنیم. ببینید من میخوام همینجور که حالت واجراسان نشستم پا رو بیارم جلو. وضعیت دونده هستی که تو سلام بر خورشید همتون بلدید. حالا یه کوچولو زانو رو شل میکنید، بازی میکنید. حالا همینو میتونید به این شکل تبدیل کنید به نیمه هلال ماه. اگه تواناییشو داشتید زانوی پای مخالف رو بلند کنید، اما خیلی موضوعیتی نداره، یعنی نتونستید اشکالی نداره. خب جای پا رو عوض میکنید. ببینید اول هم وضعیت سانچالاسانا یا دونده کوچولو حرکت میدیم. بعد چی کار میکنید؟ به این شکل یه قوسی میدید نیمه هلال ماه. اگه در توانتون بود زانوی پای راست رو کمی از زمین جدا میکنید. آروم برمیگردیم. دوباره میریم تو وضعیت دونده.
اما این دفعه میخوام این کار رو بکنید. ببینید پا رو صاف کردم و قسمت پاشنه رو گذاشتم روی زمین. حالا میتونید آروم آروم پا رو حتی به زمین کامل نزدیک بکنید و بعد روی همین پا خم میشید. ببینید که چقدر کشش ایجاد میشه. یه چند تا نفس میمونید، تعادلتون رو سعی کنید که نگه دارید. بعد آهسته برمیگردیم. بهتره که سطح زیر تنتون سفت باشه، مثل مال من نرم نباشه، چون باعث میشه که تعادلتون رو از دست بدید. ولی میتونید مثلا زیر زانوتون یه پتو تا شده بذارید که فشار نیاد. خب ببینید به این شکل. بعد آروم آروم اگه تونستید قشنگ کف پا رو زمین میذارید و خم میشید. باز دوستانی که دیسک بیرون زده دارید خیلی نباید بیاین جلو دیگه، حواستون باشه. آفرین. آرام آرام برمیگردیم، استراحت میکنیم. میرسیم به تمرینات ایستاده. پارشواتان یا پارشوا اوتان آسانا رو میخوایم انجام بدیم. میستیم، پاهاتون رو حدود عرض لگن باز میکنید. ببینید یه چرخش ساده به شانه میدیم، دستمون رو پشتمون قلاب میکنیم، پای چپ رو در امتداد خودش به عقب میکشیم. دقت کنید که لگنتون نچرخه، دستتون هم که قلاب شده و قسمت باسن قرار گرفته. اول یه خم به عقب کوچولو از محدوده دنده‌های شناور و بعد از بیخ کشاله. میبینید به این شکل میایین جلو. باز اونایی که دیسک بیرون زده دارید خیلی جلو نیاین دیگه. میبینید که چطور عضلات پشت پاتون هم داره روش کار میشه. بعد دست رو میندازیم، با پشت کمی گرد برمیگردیم. حالا جای پا رو عوض کنید، دوباره چرخش میدیم، دستمون رو قلاب کردیم، این دفعه پای راست رو در امتداد خودش میکشیم عقب. دقت کنید که هر دو تا پاتون صاف باشه. خب اول یه خم به عقب ریز و بعد خم به جلو رو از بیخ کشاله. وقتی میای جلو لگنتون به عقب کشیده نشه، نگهش دارید. تعادلتون هم حفظ بکنید. گردن رو در امتداد ستون مهره نگه دارید. آروم دست رو میندازیم و برمیگردیم. میرسیم به تمرین بعدیمون که مثلث یا تریکون هستش. در طول متتون بایستید. بعد پاتون رو 2.5 الی 3 برابر عرض لگن باز کنید. پای راست رو پنجه‌ش رو یه 45 درجه باز میکنید. بعد قسمت پاشنش هم همینطور، یعنی در مجموع 90 درجه پا رو انگار که زاویه دادیم. لگن رو میاریم روبرو که نچرخه. اینا رو خیلی آروم انجام بدید. زانوتون هم خم نگه دارید. خب دستتون رو قشنگ میکشید. یه نفر انگار داره دستتون رو میکشه اما پاشو گذاشته این قسمت پهلو، یعنی در واقع قسمت کناری لگن. بعد اول این قسمت طول بدن رو افزایش میدیم، بعد آروم آروم ساعد رو میذاریم روی ران، وزن رو بهش تحمیل نمی‌کنیم. پای چپمون هم سنگین نگه می‌داریم، دست چپ رو کشیدیم. حالا آروم دستتون رو بگیرید هر جای پا که میتونید، به شرطی که لگن نچرخه، و زانو رو صاف می‌کنید. اگه مشکل گردن یا سرگیجه ندارید میتونید سر رو بچرخونید و به دست بالایی نگاه کنید. یه چند تا نفس که ترجیحاً شکمی باشه بمونید. بعد آروم همون مراحلی که طی کردید رو برمیگردید و با سمت دیگه تکرار میکنید. پا رو میاریم. حالا این دفعه پنجه پای چپ رو یه 45 درجه، پاشنه رو هم 45 درجه دیگه، لگن رو به روی، شکم ول نشه، آویزون نشه که گودی کمر تشدید نشه. دست رو به طرفین. این آدمه داره دستتون رو میکشه، پاشو گذاشته. خب حالا قسمت ساعد رو میذاره روی ران، دست راستتون رو الان کشیدید، قشنگ یه سطح شیبدار درست میکنید. خب حالا آروم آروم یه قسمت پا رو که بگیرید، به شرطی که لگن نچرخه میگیرید و بعد پا رو صاف میکنید. تنفستون میتونه شکمی باشه، سر رو میتونید بچرخونید، به دست بالایی نگاه کنید. سعی کنید که مساوی بمونید، یعنی همون مقداری که اونور موندید این سمت هم میمونید و بعد به همون ترتیب آرام آرام برمیگردیم و پا رو مرحله مرحله جمع میکنیم. تمرین پراساریتا رو میخوایم انجام بدیم که پاها رو میتونید تا 3 برابر عرض لگن باز کنید. بعد 2 تا پاشنه رو به بیرون یکم هدایت کنید، بهتون کمک میکنه، یعنی پنجه ها به داخل. بعد چه کار میکنم؟ دستمو میبرم بالا طرفه از بیخ کشاله. ببینید چطوری دارم میام پایین. آرام آرام میام. اول آرده ها پراساریتا رو انجام میدیم. یعنی چی؟ یعنی دستمون جلوتر از پامون هستش. بعضیاتون هم ممکنه دستتون به هر علتی به زمین نرسه که میتونید از
یه وسیله مثل آجر یا مثلا میز عسلی چیزی استفاده بکنید. حالا اگر در توانتون هست اینو میتونید تبدیل کنید به پروسرتای کامل، یعنی میبینید انگار که یه خط از این پا به این پا کشیده شده، اینو 3 قسمت کردیم. اگرم نمیتونید همونجا بمونید. خب حالا دوباره میخوایم این مراحل رو طی کنیم و برگردیم. مثل بال هواپیما دستتون رو به طرفین میگیرید، یه خم به عقب ریز هم داره و بعد آروم برمیگردید. حالا پا رو مرحله به مرحله جمع میکنید. میخوایم که اوتاناسان با دیوار رو انجام بدیم، یعنی اینجا شما یا نیاز به یه در واقع دیوار دارید یا مثلا پا تختیتونه، هر چی که دم دستتون هست میتونید ازش کمک بگیرید. من از این دیوار کمک میگیرم و دقت کنید که سطح زیر پاتونم لغزنده نباشه. خب ببینید من دستمو میذارم جلوی قسمت تاج لگنم و سرانگشتمو میچسبونم به دیوار. حالا آروم آروم انگار مثلا دارم دیوار رو هل میدم، اینو هل میدم که کف دستم قشنگ بیاد روی دیوار و شروع میکنم با آرنج صاف و سری که بین دوتا بازو قرار گرفته، زانوهایی که صافه، مثلا پاشنهاتون اینجوری بلند نشه، پاشنه قشنگ رو زمینه و نفس میکشم. چند تا نفس بمونید، بعد آروم آروم به طرف دیوار قدم میزنید. حتی میتونید این رو تکرار هم بکنید. در انتها براتون یه تمرین عالی گذاشتیم برای افزایش قد بعد از سن رشد. حتما تمرین کنید.